خب سلام، خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از چنل ماکست. تو این ویدیو ما رفتیم سراغ یکی از بی‌حاشیه ترین فیلسوفای جهان غرب، کسی که اگر حضور نداشت فلسفه غرب قطعاً یه پاش تا الان میلنگید، کسی که خودش رو در جریان بزرگ عقلگرایی و تجربه گرایی انتخاب مابینی پیدا کرد و تصمیم گرفت که بین این دو برای خودش سازماندهی بکنه. اگر تا اینجای کار ماکست رو سابسکرایب نکردید حتما چنل رو سابسکرایب کنید، ویدیویی که میبینید رو لایک کنید، برامون کامنت بذارید، نظراتتون رو بنویسید، چه نقد چه پیشنهاد، و اینکه بهمون بگید توی قسمت‌های بعدی راجع به چه موضوعاتی ویدیو بسازیم. حتما تک تک کامنتاتون رو میخونم و بهشون جواب میدم. پس زیاد معطل نکنیم و بریم سراغ ویدیوی کانت. به خاطر پیچیدگی نقشه‌های گذشته خب یه مقدار سخت توضیح دادن اینکه کانت توی دقیقاً چه کشوری به دنیا آمد. اما اگر بخوایم توی کشوری که از لحاظ مختصاتی به دنیا آمد و بگیم، توی روسیه فعلی الان به دنیا آمد. اما در اصل اون بخشی که کانت توش دنیا آمد توی اون زمان تحت حکومت کشور پروس بود. میگن که ریشه آلمان امروزی از پروس هستش. حالا به طور کلی ولی میتونیم بگیم که پدر و مادرش آلمانی بودن، نه روس. اما خب به هر حال توی اونجا به دنیا اومدید. کانت پدر و مادر خیلی فقیری داشت. پدرش توی کار چرمکاری بود و کار با پوست بود و کلا علاوه خانوادگی خیلی خانواده پولدار و مرفهی نبودن نسبت به بقیه فیلسوفا که وضع مالی خیلی خوبی داشتن و تمکن مالی بسیار بالایی داشتن. اما خب کانت از این شرایط برخوردار نبود. خلاصه داستانمون توی خانواده کانت یه پسر بچه‌ای که بچه دوم خانواده بود جلب توجه میکنه برای یکی از اشخاصی که توانمندی اینو داشت که امانوئل کانت رو بذاره مدرسه. برای اون خانواده همچین تحصیلات و همچین درجات تحصیلی یه جورایی یه حالت غیر ممکن داشت، یا اینکه به شدت سخت بود و خانواده از پس هزینه‌های همچین تحصیلی بر نمی اومدن. اما به خاطر هوش خوب و مناسبی که کانت داشت حتما ازش حمایت شد و اون تونستش توی مدرسه درس بخونه. خانواده کانت خانواده مذهبی بودن و از یه خانواده بیدین و ایمون به دنیا نیومد. به خاطر همین تا مباحث زیادی از تفکراتش رو هم گاهی وقتها مذهب دنبال کرد و از یک جایی به بعد یه مقدار راشون جدا شد. حالا بیایید یکم بیشتر راجع به کانت صحبت بکنیم، چون زندگی نامه کانت زندگی نامه خیلی عجیبی نیست. یه زندگی مثل یک استاد دانشگاهی که هیئت علمی میشه و تو همین پروسه پیش میره اتفاق میفته و کلا زندگی خیلی جذابی نداره، اما در عوض فلسفه به شدت جذابی داره. کانت دیدگاه خیلی باحالی داره. یه کتاب داره به اسم نقد عقل محض. یادم زمانی که تو دبیرستان بودم معلم فلسفه‌مون میگفتی دانشجوهای خود دکترای فلسفه هم سختشونه که بخوان کتاب نقد عقل محض کانتو بخونن. به خاطر همین من دیگه با هر جوری که شده، حالا با تحلیل کردنهای مختلف، با استفاده از سایت‌های مختلف، منابع مختلف که ساده سازی کردم، با استفاده از دکترها و مقالات ساده سازی شده، سعی کردم که منبعمون رو بهتر کنم و بتونم این مطالب رو به شما در حد نیاز ارائه بدم. کانت یه دیدگاه خیلی جالبی داره. اون میگه که ما درکمون از اشیا با اون چیزی که در واقعیت هست متفاوته. یعنی چی؟ شما یک لیوان چای میبینید. توی این لیوان یک سری مایات وجود داره که چای رو تشکیل دادن. رنگ، عطر، بو، اینا همه در کنار همدیگه جمع شدن تا به شما یک حس و حال متفاوتی رو منتقل کنن. کانت به این موضوع میگفت فنومن. میگفت اون چیزی که درکی که شما از این لیوان چای دارید. و حالا در کنار اون میگفت یک بحث دیگه‌ای وجود داره که واقعیت اون لیوان چای رو تشکیل میده که بهش میگن نومن یا نومنن، به زبان آلمانی فکر میکنم باشه. خلاصه میگه که بین اون چیزی که شما از این میکروفون رو در نظر بگیرید، چون اون چیزی که شما از این میکروفون تصور میکنید و دارید مشاهدهش میکنید، یک بحثی داریم ما که چیزی که ما فکر میکنیم راجبش و چیزی که در واقعیت هست. و کانت میگفت که ما هیچ وقت به این واقعیته که در دسترس ما نیست نخواهیم رسید و همیشه اون چیزی که خودمون باید تصور بکنیم رو در دسترس خواهیم داشت. به خاطر همین میگه که ما دیدگاهمون همیشه یه جورایی 100% و دقیق نیست. کانت خیلی جالب بود. کانت سعی کرد که تمام مطالب فیلسوفای خفن قبل از خودش رو بخونه و یه تحلیل درستابی ازشون در بیاره و یه
شاخه‌ای رو باز بکنه و اونجا جایگاه خودش رو پیدا بکنه. یعنی نه قبول داشت که عقل همه چیزه و نه قبول داشت که تجربه همه چیزه. اون میگفت هیوم اشتباه میکرد که میگفت که ما باید با تجربه فقط به این زندگی دست پیدا بکنیم و ازش بتونیم استفاده بکنیم و از طرف دیگه میومد به دکارت هم گیر میداد و میگفت نه آقا همه چیزم عقل نیست و تجربه هم دخیله. پس میگفتش که دو تا مفهوم در کنار هم دیگه هستن که بعضی وقتا تجربه گرا عمل میکنن، بعضی وقتا هم عقلی. حالا از چه جهت دقیقاً براتون توضیح میدم که راجع به چی صحبت میکنه. اون راجع به یه احکامی صحبت میکنه به اسم احکام پسینی و احکام پیشینی. احکام پسینی چیان؟ احکام پیشینی چیان؟ بیاید اول راجع به احکام پیشینی صحبت بکنیم. ریاضیاتی که از اون مطالبی هستن که اگر ما مثلا به یکی بگیم 2 به علاوه 2 در نهایت میشه 4، خب این خیلی مشخص میکنه که اتفاق میفته. این با چشماش هم بخواد نگاه بکنه میتونه ببینه. فارغ از این که حتی بخواد تجربهش هم بکنه بهش دست پیدا میکنه. خب یه سری مطالب هم هستن که فقط به این شکل نیستن و باید حتما تجربه بشن که بهشون میگن پسین. که حالا مثلا مثل این که وقتی که ما آب رو جوش میاریم مثلا دماش میره بالا مثلا چه اتفاقی میفته، یا وقتی ما یک میله رو با یک حرارت بسیار زیادی ذوبش بکنیم چه اتفاقی میفته. کانت به اینا میگفت پسینی. پس تا اینجا فکر می‌کنم که همه چیز جا افتاده باشه. حالا که تا اینجا یکم راجع به فلسفه شناختی کانت دونستیم، پس بذارید من یه مقداری راجع به زندگیش هم صحبت بکنم به صورت کم و بیش کم اون سختی فلسفه بخواد از بین بره، هم با همراه فلسفه زندگیش هم جلو ببریم. کانت به صورت خیلی معمول داشت درسش رو میخوند، فقط یه تفاوت خیلی مهمی با همدوره‌های خودش داشت. کانت اصلاً مسافرت نمیرفت. کانت اصلاً اهل گردش نبود، اهل خوشمشربی که مثلا بخواد با زنا وقت بگذرونه و تفکراتش بره سمت زنا. اصلاً کانت فقط روی فلسفهش تمرکز میکرد و البته یه سری متونی هستن که میگن کانت به شدت توی جوانی ورق‌باز بوده و در کنار اون میگن حتی از طریق بیلیارد بازی کردن خرج و مخارج زندگیش هم در میآوره تو یک برهه زمانی. پس یعنی کانت هم خیلی اگه بخواید تو ذهنتون ببینید یه بچه خیلی خونگی بوده، نه اصلا همچین چیزی نبوده. خلاصه امانوئل کانت به مرور زمان توی درس و تدریس خودش پیشرفت میکنه و از اونجا فارغ التحصیل میشه. یه بار درخواست میده که بره به عنوان استاد فلسفه دوباره وارد دانشگاهشون بشه. اما خب قبولش نمیکنن و این درخواست به صورت کامل رد میشه. وقتی که ردش کردن خلاصه کانت ناراحت شد، اومد بیرون، دوباره تلاش کرد، دوباره سعی کرد که وارد دانشگاه بشه که بازه مثلا 2-3 ساله طول کشید تا اینکه دوباره قبولش کردن که فعلا به خاطر یه کتابداری دانشگاه وارد دانشگاه بشه. دوباره توی بخش خیلی کتابخونه اصلی دانشگاه رو سپردن به کانت. بعد از اینکه اونجا رفت و مشغول شد و به کار خودش ادامه داد، یه مقدار پروسه به سمت جلو پیش رفت، یه مقدار بهتر شد، اعتماد کردن بهش و این باعث شدش که نم نمک برسه به استادی فلسفه و علوم متافیزیک. اونجا بودش که کانت تونست یه کرسی برای خودش بین استادا به دست بیاره و اونجا بالاخره قبولش بکنن. حالا جالبیه که اینه که این مابین خب یه مدت حتی رئیس دانشگاه هم شد که خیلی هم طول نکشید، بکنم 1-2 سال بیشتر رئیس دانشگاه نبود و بعد از اون از مسندش دوباره اومد پایین. کانت توی این مدت حتی به صورت کلی توی چند جا هم به مسئولیت خاصی گماشته شد، اما خب خیلی کلا دوست نداشت این مسئولیتایی که خارج از شهر خودش هستن. اون عاشق شهرش بود و از مسافرت هم کلا لذت نمیبرد، دوست نداشت کلا از شهرش خارج بشه. اونجا به دنیا اومد، درس خون، زندگی کرد، فلسفه‌شو کامل کرد، فلسفه‌شو به گوش تمام جهان رسوند و تو همون شهر هم از دنیا رفت. خلاصه داستان اینه که کانت نزدیک به 80 سال عمر کرد و عمر خیلی طولانی و درست حسابی هم داشت. باید اینم بهتون بگم که کانت هیچ وقت توی زندگیش ازدواج نکرد و به قول یک سری افراد میگن که کانت باکره مرده. حالا باکره مرده یا اینکه فقط صرفا ازدواج نکرده رو ما نمیدونیم، قضاوت با شما. بگذاریم بریم سراغ فلسفه اخلاق کانت. کانت یه دیدگاه خیلی جالب و باحالی راجع به اخلاق داره. اون میگه که اخلاقیات رو باید به عنوان یک امر مطلق بدونیم. یعنی چی؟ یعنی که اگر شما قبول دارید که تقلب کار خوبیه، پس باید بپذیرید این موضوع رو که دکتری که مادر شما رو یک عمل سختی رو قراره براش انجام بده و جونش رو نجات بدم تقلب کرده باشه. به خاطر اینکه همه مطالب دنیا به عنوان یک امر مطلق در نظر گرفته میشن. یعنی اگر کاری که شما میکنید برای تمام جهانه، یک نظام فلسفی، یک نظام اخلاقی که پذیرفته شده تمام انسان‌هاست و همه دارن نسبت به اون عمل میکنن دیگه. یعنی اگر یه چیزی برای شما خوبه پس برای اون طرف هم خوبه. اگر شما فلان کار اشتباه رو انجام میدی پس باید انتظار داشته باشید دیگران هم اون کار اشتباه رو انجام بدن و حق نداری که این کارو بکنی.
حالا جالبتر از این اینه که کانت مخالف 100 دروغ بود، یعنی در این حد که میگفت حتی اگر 100 به ضرر شما هم بشه در موقعیت باید راستشو بگیر. یه مثالی بود تعریف میکردن، میگفتش که کانت حتی میگه اگر یه روزی یه قاتلی دنبال خواهرت کرد و اومد توی خونه و خواهرت فرار کرد رفت طبقه بالا قایم شد و قاتل در زد و تو در رو باز کردی و ازت پرسید که کجاست، تو باید بهش بگی که طبقه بالا از لحاظ قانونه اخلاقی امر مطلق، و اگر بخوای بهش نگی یه جورایی اخلاقیات رو زیر پا گذاشتی. به طور کلی دروغ رو هیچ جوره نمیپذیرفت و میگفت ما آزادی اراده داریم. حالا جلوتر راجع به تفکرات آزادی اراده کانت هم باهاتون صحبت میکنم و بیشتر توضیحش میدم. کانت با این قاعده امر مطلق جهان شمولی که داشت اومد یه مبحثی رو وارد کرد به اسم نیتگرایی. نیتگرایی دقیقاً چیه؟ نیتگرایی داره راجع به این صحبت میکنه که شما اگر یه کاری رو انجام دادی که فوق‌العاده کار نیک و خوبیه و اصلا حرف نداره، اما اگر نیتت پشتش خوب نبوده باشه و با خودت فکر کرده باشی که مثلا من میرم این 100 تا کیف رو میدم مثلا اهدا میکنم که مثلا دیگران ببینن و مثلا من ریا کنم و خیلی آدم خفنی به نظر برسم، کانت میگه این کار تو هیچ ارزش اخلاقی و انسانی نداره، به خاطر اینکه تو این کارو برای خوب بودن خودش انجام ندادی، بلکه این کارو برای یک پاداشی که در آینده قرار بوده بهت برسه، حالا ممکنه توجه بوده باشه، ممکنه شرایط مالی بهتری برات باشه یا هر چیزی که برات اتفاق بیفته رو تو قمار کردی باش، پس به خاطر همین کار تو هیچ ارزشی نداره. یعنی میگفت اما اگر تو یک فعالیتی رو انجام دادی و در نیت خودت به یک چیز خیری فکر کردی و فکر می‌کردی که این کار به نظر درسته و از روی یک قاعده اصول اخلاقی و یک نظام اخلاقی استفادهش کرده باشی تا به این راه رسیده باشی، کانت اون رو تایید میکنه. پس نیت برای کانت مهمه. حالا همونجوری که نمیدونم اگر ویدیوی شوپنهاور رو دیده باشین یا نه، اگر ندیدید که حتما ببینید، اگرم دیده باشید حالا اون دیدگاهی که شوپنهاور راجع به اراده آزاد داشت و نگه دارید. حالا قرار راجع به اراده آزاد کانت صحبت بکنیم. کانت چی میگفت؟ کانت میگفت اوکی ما اراده آزاد داریم ولی نه اونقدر آزاد که بخواید شما توی ذهنتون بخواید تصورش بکنید. اراده آزاد ما محدود دوباره میشه به یک سری قواعد و قوانین اخلاقی. براتون حالا یه مثال میزنم که شاید بهتر براتون جا بیفته. میگفتش مثلا از شما میخواین که فلانی مثلا 1,000,000 تومان به یه فلان کس کمک بکن. تو اگر تو ذهن خودت نگاه میکنه ببینی که قاعده اصول اخلاقی هم چی میگه، یعنی همیشه این فشار اخلاقیات و یه جورایی سوپر ایگویی که شما دارید، همون عذاب وجدان و وجدانی که از شما شکل گرفته، همش روی ذهن شما داره فشار میاره که شما این کار رو انجام بدید. پس میگه کانت شما اوکی در آزادی عمل حق تصمیم گیری دارید ولی به طور کل فشار اراده آزاد و اون قواعد و اصول اخلاقی همیشه روتون هست. پس سعی کنید بیشتر توی انتخاباتون از اون انتخابایی که مرتبط میشه به قاعده و اصول اخلاقی پیروی بکنید. یکی از اون مسائل دیگه هم که حالا در حین همین چیزا بهش کانت معتقد بود اصل مسئولیت بود. انسان تحت هر شرایطی که فکرش رو بخواید بکنید مسئولیت داره و بعد مسئولیت کار خودش رو بپذیره. هیچ بهونه‌ای پذیرفتنی و قبول کردنی نیست. حتی سربازی که در یک موقعیت سختی و بهش دستور دادن. اونجاست که دقیقاً راجع به مفهوم اراده آزادش عمیقاً و عمیق صحبت میکنه. دقیقاً چی؟ میگه که آقا فرمانده تو به تو دستور میده که یه جنایت جنگی رو انجام بدی. درست، تو دستور رو گرفتی اما تو یک ذهن آزاد داری، یک اراده آزاد داری و یک نظام اخلاقیاتی و یک اخلاقیات داری. پس تو قاعدتاً قابلیت تصمیم گیری رو داری که یک کاری رو انجام بدی. اگر یه جنایت جنگی رو کردی پس تو با اراده خودت و با مسئولیت خودت همچین تصمیمی گرفتی. پس تو قطعاً اگر تصمیم منفی بوده باشه مقصری توی این ماجرا و نمیتونی بگی که من توی این ماجرا مقصر نبودم، به خاطر اینکه تو توانمندی انجام اون کار رو میتونستی نداشته باشی اما انجامش دادی. پس باید پذیرفت که مسئولیت کار خودت رو گردن بگیری. یه مفهوم دیگه هم که هست اینه که کانت اواخر زندگیش تقریبا وارد یه فضای سیاسی شد که بشینه راجع به فلسفه سیاست هم یادداشت بکنه و مطلب بنویسه. اون راجع به سیاست یه سری دیدگاه‌های فوق‌العاده مهم و تاثیرگذاری داشت که شما تصور بکنید تو سال مثلا 1700 خورده‌ای توی بازه سنی کانت یه کار فوق‌العاده بود، به خاطر اینکه حتی همین هم‌نسلی ما هم الان به صلح و پایداری نرسیدیم و هنوزم جنگ فعالیت داره. تو سال مثلا 1760 70 داشت راجع به این مطالب صحبت می‌کرد و اونا رو با ارزش می‌دید
و نه فقط کلام باشه، بلکه یک نظام سیاسی فلسفی مینوشت تا این صلح رو به پایداری برسونه که حتی بخش‌های از این دیدگاهش هم داره الان استفاده میشه. خب تقریبا حالا به یه بخشایی رسیدیم از مطالبی که گفتم. حالا میخوایم بریم یکم این راجع به سه تا مبحثی که گفتم یکم نقدشون رو، اون چیزی که نقد کردن کانت رو با هم دیگه بشنویم. کانت میگه که اگر فکر میکنی انسان آزادی هستی، باید بهت بگم که سخت در اشتباهی، به خاطر اینکه انسان آزاد گرفتار عوامل اجتماعی و جمعیتی نمیشه. اما انسان در حال حاضر، یکی از اون دیدگاهی که کانت داره میگه که تحت تاثیر جمع میتونه تحت تاثیر قرار بگیره و اثر جمع روش تاثیر بذاره. پس یه جوری دوباره این اراده آزاد ما میره زیر ذره‌بین و یه جورایی رد عنوان میشه. در مورد امر مطلقم خیلی تمام فیلسوفا و مردم باش توافق نظر نداشتن. یه سری قبول داشتن، یه سری هم میگفتن دیگه خیلی مفاهیم کانت توی یه سری موارد انتزاعی و غیر واقعی، دیگه واقعا نمیشه همه مواقع به این امر مطلق رو آورد و همش طبق یک نظام اخلاقی مشخص پیش بریم، چون کانت یکی از بزرگترین رفتارهای نادرست جهان رو دروغ میدونست و میگفتش که در هر شرایطی نباید دروغ بگی، که همون چیزی که بهتون گفتم رو کانت یوتوپیا یا مدینه فاضله خودش میدونست، جهانی که توش خالی از هرچی دروغ باشه و همه راست و درست رفتار کنن. حالا اگر بخوام بهتون یه سری رفرنس معرفی بکنم که اگر دوست داشتید عمیقاً دیگه وارد فلسفه کانت بشید ازش استفاده بکنید، یکی که خب اولا فلسفه کانت اسمش فلسفه نقدیه و یکی از مهمترین کتابایی هم که کانت داشته همون کتاب نقد عقل محض بود که زبان بسیار سختی داره و توصیه میکنم که اگر با فلسفه آشنایت عمیقی ندارید سعی کنید از کتابایی که ساده سازی کرده این مفهوم استفاده بکنید، چون فکر میکنم کتابش هم کتاب قطور و گرونی باشه تا حدودی. و اینکه اگر خواستید که تحلیلش بکنید، حالا این بستگی به نظر شخصی شما داره. اگر دوست داشتید میتونم کانت رو با فیلسوفایی که دقیقاً تو رقابت باش بودن یا توی تاریخ قابل بررسی و تفاوت نگری هستن رو با هم دیگه بررسی بکنیم. مثلا چند تا فیلسوفی که میتونم معرفی کنم، یکی هگل هستش، یکی دکارت هستش که یکی از عقل‌گراهای افراطی بود و یکی هم هیوم هستش که از تجربه گراهای افراطی بود و این افراد رو میتونیم ما با هم دیگه بررسی بکنیم یا اصلا خودتون تنهایی با مطالبی که وجود داره بررسیشون بکنید تا ببینید تفاوت یک میانه‌گرا، عقل‌گرا و تجربه گرا توی چه چیزایی نهفته است. خلاصه این بود از ویدیوی کانت. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. حتما اگه از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنید، سابسکرایب کنید، برامون کامنت بذارید و نظرتون رو راجع به ویدیوها بنویسید. اگر نقدی هست، پیشنهادی هست یا اینکه دوست دارید راجع به فلسفه خاصی صحبت بکنیم، راجع به شخص خاصی صحبت کنیم یا حتی اصلا مطلب خاصی صحبت بکنیم، حتما برامون بنویسید. من تک تک نظراتتون رو میخونم، چه نقد باشه چه تشکر باشه، من جواب میدم بهشون و نگاهشون میکنم. مرسی که هستید. ممنونم بابت تک تک حمایتاتون. تا دیداری دیگر، بدرود.